با درود بر دوستان و همراهان، علی بیاتی هستم، طراح و ناظرساخت سازه، ماشین‌آلات و تاسیسات مکانیکی صنایع بالادستی نفت و گاز. افتخار ساخت، مشابه سازی و بهینه‌سازی دستگاه و تاسیسات مشابه خارجی رو برای اولین بار در زمینه صنعت نفت و گاز دارم و بیش از 7 ساله که با نرم افزار سالیدورکس طراحی انجام میدم. یه دوره آموزشی دیگر رو در کانال انجینیرینگ هابیز در خصوص طراحی مکانیکال در نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستم. حالا چرا میگم مکانیکال؟ چون سالیدورکس قابلیت طراحی فیبرهای مدارچاپی الکترونیکی یا همون PCB رو هم داره. در بخش اول این دوره از معرفی نرم افزار و قابلیت‌ها شروع می‌کنیم. به توضیح بخش‌های رابط کاربری نرم افزار می‌پردازیم و در ادامه روال کارهای مرسوم در نرم افزار رو به طور اجمالی مرور می‌کنیم. کار عملی رو با ترسیم‌های دو بعدی به منظور ساخت قطعات به طور کامل با هم شروع می‌کنیم و سپس به محیط اسمبلی و مونتاژ کردن قطعات به منظور ساخت محصول می‌پردازیم. در بخش دوم این دوره چند ماژول پرکاربرد از جمله شبیه سازی با استفاده از المان محدود یا همون سیمولیشن توسط سالیدورکس رو مورد بررسی قرار میدیم. این نکته رو بگم که اشراف کامل به تمامی امکانات این نرم افزار توسط یک کاربر نه مقدوره و نه لازم. تبع پیدا کردن در این نرم افزار مستلزم بذل وقت و صبر زیادیه. ضمن اینکه باید مثال‌های عملی زیادی رو هم در این بین انجام بدیم تا به خلاهای دانسته‌هامون اشراف پیدا کنیم و در صدد پر کردن اونها بر بیاییم. بهترین کار اینه که تمامی مثال‌های این دوره رو حتما به صورت عملی و بعد از هر درس روی نرم افزار تمرین کنید تا تمام ریزکاری‌ها و نکات دستتون بیاد و کاملا به ضمیر ناخودآگاهتون منتقل بشه. خوشبختانه رابط کاربری این نرم افزار از ورژن‌های قدیمی مثلا 2013 تا الان که نسخه 2021 اومده تفاوت آنچنانی نداره و اگر کار با یکی از نسخه‌ها رو یاد بگیرید به راحتی میتونید با نسخه‌های دیگه کار کنید. این دوره ویدیویی هم برای مبتدیان و هم کسانی که قبلا دستی بر آتش این نرم افزار محبوب داشتن میتونه مفید باشه. توضیحات معرفی این دوره آموزشی در اینجا به پایان میرسه. اگر تمایل به دیدن این دوره دارید ممنون میشم ویدیوها رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و معرفی این کانال به دوستاتون کانال رو حمایت کنید. اگر سوال و پیشنهادی هم در این مورد دارید حتما در بخش کامنت ها در پایین ویدیو اونها رو مطرح کنید. مرسی از اینکه این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید و به امید دیدار در ویدیوهای بعدی این دوره در کانال انجینیرینگ هابیز.